در این ویدیو طرز تهیه یک کوفته خیلی خوشمزه بدون اضافه نمودن تخم مرغ و آرد و یک چلو نرم و اسفنجی با تمام نکات مهم را با شما دوستا شریک می سازم. در نیم کیلو گوشت چرخ کرده 2 دندان سیر رنده شده را اضافه می کنم. مساله ها را مندازم. اینجا مرچ سیاه، تخم گشنیز، پودر زیره، مساله کوفته و نمک اضافه کردیم. مساله کوفته را میتونین به طور آماده از بازار بگیرین. نکته مهم در مورد پختن کوفته گرفتن آب پیاز است. پیاز را که به کوفته اضافه میکنیم حتما باید آبش بگیریم. من 2 دانه پیاز که از رنده کشیدیم آبش جدا میکنم و این پیاز به گوشت اضافه میکنم. نکته دیگری که در مورد پختن کوفته باید در نظر بگیریم ورز دادن گوشت است که گوشت حداقل باید بر 5 تا 10 دقیقه ورز بدیم. زمانی که گوشت خوب ورز بدیم به این شکل ریشه ریشه میشه و این حالت است که گوشت کوفته آماده است. به خاطر که کوفته ها خوب بسته بیایه ایره بر مدت نیم ساعت الی 1 ساعت در یخچال میمانم. برای لعاب کوفته یک مقدار روغن در دیگ مندازم. 1 دانه پیاز که از رنده کشیدیم میره بهش اضافه میکنم. ما 1 دانه پیاز بزرگ بر لعابش گرفتیم. پیاز کم سرخ میکنم تا که نرم شوه. پیاز که نرم شد نمک و زردچوبه را بهش اضافه میکنم. به قدر ضرورت اضافه کنین. 1 قاشق غذاخوری رب مندازم. به خاطر که رب با پیاز خوب سرخ شوه و مخلوط شوه کم آب بهش اضافه میکنم. رب که سرخ شد 2 دانه بانجان رومی را که ما از مکسر کشیدیم شما میتونین رنده هم بکنین. این بهش اضافه میکنم و تا زمان سرخ میکنم که آب بانجان رومی خشک شوه. به این شکل لعاب ما خیلی خوش رنگ میایه. بانجان رومی که سرخ شد 2 گیلاس آب بهش اضافه میکنم. حرارت گاز بسیار کم میمانم و حال کوفته ها را آماده میسازم. دست خود کم با آب تر میکنم. 1 مقدار از گوشت میگیرم و کوفته را آماده میکنم. متوجه باشین وقتی کوفته را آماده میکنین دورهایش باید صاف و یک دست بیایه و ترک ترک نشوه. تمام کوفته ها را به این شکل آماده میکنم. بر مدت 10 دقیقه به حرارت بسیار کم کوفته ها را میمانم که بسته شوه. وقتی به این شکل آب جدا کرد سرش میپوشانم و بر مدت 50 دقیقه دیگه میمانم که کوفته پخته شوه. بعد از 50 دقیقه میبینید که آبش خشک شده و کوفته کاملا سر روغن آمده. کوفته ما آماده است. دیره کنار میگذارم و همراهش یک چلو خیلی خوشمزه پخته میکنم. آب میمانم که جوش بیایه. برای 4 گیلاس برنج 3 گیلاس آب در یک ظرف جداگانه میگیرم که بر دماغش استفاده میکنم یا بعضی کسا آب روغن میگن و این اندازه ازی بستگی داره که شما از کدام نوع برنج استفاده میکنین. من از برنج پاکستانی به نام آجی عزیز استفاده میکنم که بسیار یک برنج کونه و برنج خوبش است. جوش زیاد داره و به دماغ زیاد هم ضرورت داره. 4 گیلاس برنج که ما 3 ساعت قبل تر کردیم میره آب جوش مندازم. وقتی برنج در حدود 50% پخته شد که روی برنج پخته شد و داخلش هنوز دانه دار باشه 2 گیلاس آب سرد بهش اضافه میکنم. این کار باعث میشه که برنج دانه هایش جدا جدا شوه و خیلی خوب قط بزنه و بسیار برنج ما خوشمزه میایه. حتما اگر از برنج سیله پاکستانی استفاده میکنین این کار یک بار امتحان کنید. برنج که در حدود 80% پخته شد آبش صاف میکنم و آب را که بر دماغ برنج گرفته بودم در 2 قاشق نمک اضافه میکنم. شما نمکش به قدر ضرورت بندازین و 1 گیلاس هم روغن مندازم. این آب را که بر چلو جور میکنم در بدون نمک و روغن دیگه چیز انداخته نمیشه. برنج را که آبش صاف کردیم میره دوباره در دیگ مندازم و این دماغش بر رویش مندازم. یک بار اینا را با هم مخلوط میکنم. اطرافش جمع میکنم و با کفگیر رویش سوراخ میکنم که بخارش بالا بیایه. سرش میپوشانم و میمانم که آبش خشک شوه. آبش که خشک شد 1 مقدار زیره ثابت بر رویش مندازم و 1 گیلاس روغن که خوب داغ کردیم میره هم بر رویش مندازم. وقتی بوی زیره در چلو میشینه بسیار زیاد چلو ما خوشمزه میشه. سرش میپوشانم و بر نیم ساعتی چلو دم میکنم. بعد از نیم ساعت ببینید که چی یک چلو آماده شده که تو دانه دانه و خیلی خوشمزه آمده.
حتما یک بار به این طریقه امتحان کنید. اگر به این طریقه کوفته را آماده کنید میبینید که نه کوفته باز شده نه ترک شده و خیلی خوشمزه هم میآید. خدا کنه ویدیو خوشتان آمده باشه. به هر نوع غذای افغانی دیگر که علاقه داشته باشین میتونین بر من کامنت بنویسین و طرز تهیه‌اش با شما دوستا شریک میسازم. تشکر از حمایتتان. خدا نگهدار.